تمام ارکان‌های اسلام شکننده داره و رکن اساسی که توحید کلمه شهادت و هم شکننده داره و هم شرط داره، معنی رکن داره، رکن هاشا گفتیم، شرط هاشا گفتیم، اکنون شکننده هاشا بیان میکنیم. یکمی شکننده شرک است و شرک از اعتبار در قسمیه تقسیم شدن نسبت به الله سبحانه و تعالی در ربوبیه، در الوهیه و در اسماء صفات داخل می شود. شروع میکنیم از شرک ربوبیه و شرک از اعتبار خطرش اکبر و اصغر می شود و باز شرک از اعتبار شخص، همون شخصی که وقوع می شود، به قلب می شود شرک و به زبان می شود و به فعل می شود. پس انشاءالله شروع میکنیم از همون شرک ربوبیه که شرک ربوبیه دو تقسیم می شود. تقسیمی یعنی تعطیل، یعنی معنای تعطیل چیه؟ ربوبیه چیه؟ یعنی که اون فعل هایی که الله سبحانه و تعالی و صفات هایی که به الله سبحانه و تعالی تعلق دارد، یعنی تشبیه میکند شخص یک مخلوق را به الله سبحانه و تعالی در آن صفات هایی که خاص به الله تعلق دارد. و این دو قسم میشد. قسم یکمش تعطیل، یعنی اون صفات های و فعل هایی که الله سبحانه و تعالی خاص است به الله سبحانه و تعالی در ربوبیه، اینا رد میکنه، بکره میکنه، اینا تعطیل میگن. بکره میکنه، مخلوق انکار میکند، رد میکند، بکره میکند، این تعطیل است. دویم قسمش تمثیله، یعنی که همون صفات های و همون فعل هایی که هم به الله سبحانه و تعالی خاص تعلق دارد با یک مخلوق دیگه مانند میکنه، میگه که این مخلوق هم مانند همون صفات های همون فعل هایی که الله سبحانه و تعالی قادر است، لایق همین کارها فقط الله سبحانه و تعالی است، و مخلوق این چیزها را نسبت میتیه، این میشه تمثیل. پس شروع میکنیم از تعطیل. اولا تعطیل اون کسانی که رد میکنن اولا الله، یعنی وجود بدن الله را، مانند کمونیست ها، یعنی یعنی الله سبحانه و تعالی وجود داره و خالق همین زمین و آسمان و رازق. پس اینها چیکار میکنن؟ رد میکنن، میگن که این کمونیست ها و دهریا و فیلسوف ها رد میکنن، میگن نه، رد میکنن. دلیل که اینها در کفر و شرک اکبر وقوع شدگیان، در سوره بقره آیه 21 الله سبحانه و تعالی میگه که خطاب میکنه، چنان این سوره بقره ده الله سبحانه و تعالی سه قسم مخلوق ها را بیان کرده. یکم قسم مؤمنا در سر سوره، دویم قسمش بعد قسم مؤمنا منافق ها، بعد از اون کافر ها را بیان میکنه. پس در همین آیه 21 الله سبحانه و تعالی میگه که يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. در این رد کردن توحید ربوبیه را، یعنی خالق مالک بودن الله را، فقط در این زمانی و پیش از این فرعون و پیش از فرعون نمرود رد نمیکرد. نمرود فقط میگفت که وقتی که الله ابراهیم علیه السلام با وی بحث و مناظره کرد و گفت که منم زنده میکنم مرده میکنم، وقتی ابراهیم علیه السلام گفت که الله ما چیکار میکنه، خدای ما زنده میکنه و مرده میکنه، بعد گفت که منم زنده میکنم مرده میکنم. و بعد از وی کی بود؟ فرعونی که در زمان موسی علیه السلام میگفت که انا ربکم الاعلی، میگفت که من هستم ربی بالاتر از شما، یعنی که از من در بالا شخصی نیست که شما عبادتش کنی و رب باشه به سر شما. فهمیده؟ انا و بعد از فرعون فیلسوف ها، این عقیده فیلسوف های قدیم ارسطو و افلاطون اینها، و این زمانی حاضره ما ده کمونیست ها، مارکسی ها
социалисту ана اینها این عقیده را دارن که این کون خودش به خودش پیدا شدگی این خداوند الله سبحانه و تعالی این را خلق نکرده است و خالق وجود نداره و این قدیم همیشه به نهایت میمونه. آدم میره تمام همیشه به آخرت تمام نمیشه، همین دنیا همیشه به تمامی میده. که الله رد میکنه ای مردم میگه عبادت کنین رب تونه او رب تونه کی او خالق تونه کی خلق کرده شما را. بله، پس وقتی که مشرکای مکه کافرها و اهل منافقا و اهل کتاب یهود و خریستیان میگفتن که بله الله خلق کرده است، لیکن بعد یهود و نصارا میگفتن که لیکن عزیر، یهودیان میگفتن فرزند الله اعوذ بالله، نصارا میگفتن که عیسی علیه السلام فرزند الله اعوذ بالله. با دیگه کفریای دیگه انشالله ذکر خواهیم کرد. و آن کسانی را که پیش از شما کی خلق کرد؟ الله سبحانه و تعالی. عبادت کنه همونو از تقواگر، از اون شخصانی که تقوا کننده است میگرده. و آن الله که برای شما زمین را مهد یعنی فرش به معنای آسان گردونید، سخت مانند کوه برید، سنگ نگردونید. زمینی که شما راه میگرده، راه میسازید و کشاورزی میکنه و چارو پروری میکنه، آب سبزوات میبروید و باغبانی میکنه و زمین رو برای شما آسان گردونید، یعنی فرش، یعنی تو که دوای زندگی تونه بینه. و همچنین آسمانت برای شما بینا، با معنای بینا به معنای سقف، یعنی که بالا پوشی. و همون از همون آسمان الله سبحانه و تعالی برای شما آب میفروره و به همون آب چی میبروره؟ از زمین برای شما میوه و سبزوات میبروره. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، رزق شما. فلا تجعلوا، رد میکنه که نگذاره ند مثل به الله سبحانه و تعالی، مخلوق غیر الله را عبادت نکنه. و همون شما میدونه که الله خالق و رازق است، با قلبتون میدونه. و فرعون هم میدونست که با قلبش که وجحدوا بالله واستيقنتها وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم. ایوه، یعنی که رد میکنن که قلبهاشون، هم مخلوق میدونه که این خالق نیسته، خودش میدونه که خالق نیسته و مخلوقه، یقینا میدونه. و اگرچه به زبونش رد و انکار کنه یا که با فعلش مبارزه بره. این بود یکم دلیلش که در بابی یعنی تعطیل کردن ربوبیه الله، یعنی که الله سبحانه و تعالی خالق و مالک که همین کون و زمین و آسمان است.